به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نوحه سینا عریضه مرد 43 ساله ساکن شهر دوشنبه وارد گردیده است که 24 ماه سال 2023 تخمینا ساعت 2:15 شخصان نامعلوم با راه پنهانی وارد مغازه خوراکواری شده از آنجا 10,000 سامانی را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. هنگام گذراندن چهاربینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا نابالغ 11 ساله ساکن پایتخت با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. اوی بین حادثه تفتیشات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر وحدت با عریضه مرد 30 ساله ساکن شهر مذکور مراجعت نموده است که سال 2022 مرد 30 ساله ساکن همین شهر با راه فریب به باوریش درآمده از او 56,000 سامانی برای تجارت گرفته وعده داده است که در مدت کوتاه مبلغ مذکور را برمیگرداند، اما تا حال برنگردانیده است. این چنین ضمن برگزار نمودن چهاربینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا مرد 47 ساله ساکن شهر ترسانزاده همچون گمانبر در صادر نمودن کردار قلابی دستگیر شد. نامبرده با راه فریب به باوری مرد 47 ساله ساکن همین شهر در آمده افت شخصیش تنهایی کماز را به مبلغ 75,000 سامانی خریداری کرده گرفته وعده داده است که پس از یک هفته مبلغش را برمیگردانند، اما افت مذکور را فروخته مبلغش را تا حال برنگردانیده است. از روی حادثه ها تفتیشات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نوحه فردوسی عریضه مرد 36 ساله ساکن نوحه مذکور وارد گردیده است که ماه آگوست سال 2018 در بازار سخاوت زن 37 ساله ساکن همین نوحه با راه فریب به باوریش درآمده از او 221,300 سامانی گرفته مبلغش را تا حال برنگردانیده است. از روی حادثه مذکور تفتیشات ادامه دارد.